الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على إمام الموحدين الذي بعث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى این حلقه 23 از آموزش توحید است و ان شاء الله تعالی در این حلقه معنای توحید از نظر شریعت، از نظر اصطلاح عموما و با تقسیم‌هایش بیان کرده می شود. برادرانم و خواهران عزیزم، بارک الله فیکم، در حلقه گذشته به شما معنای توحید از جهت لغت بیان گشت و شما فهمیدید که توحید این نسبت دادن یگانگی و تنهاگی و یکتاگی به الله سبحانه و تعالی می باشد و به شما بیان نمود و بیان گشت که توحید این فعل بنده هست، عمل بنده هست که به الله سبحانه و تعالی تنهاگی را نسبت می دهد. حالا باشد از نظر اصطلاح، از نظر قاعده شریعت معنای توحید را به شما بیان می کنیم. اولا معنای عمومی توحید را بیان می کنیم. علما می گویند توحید از نظر شریعت معنایش هو افراد الله سبحانه و تعالی بكل ما يستحقه وما يخصه سبحانه و تعالی. توحید از نظر شریعت این یگانه دانستن الله سبحانه و تعالی به همه آن چیزهایی که این از مستحقات و از خصوصیت های الله سبحانه و تعالی است. پس هر آن چیزی که از خصوصیت الله است و از مستحقیت الله است و هر آن چیزی که الله سبحانه و تعالی مستحق است، به هر یکی من و شما فرض عین است که همان چیز را، توحید را نسبت همان چیز به وجود آوریم و الله سبحانه و تعالی را یگانه بدانیم. پس بارک الله فیکم، به هر یکی من و شما فرض عین است که الله سبحانه و تعالی را یگانه بشناسیم، یگانه دانیم و یگانگی را به الله سبحانه و تعالی نسبت بدهیم در سه چیز. یا بعضی از علما کمی از این سه چیز یاد میکنن، 4 یا 5 میگند. اولا در عبادت. اولین چیزی که ما باید الله سبحانه و تعالی را یگانه بشناسیم این در عبادت است. یعنی عبادتمون را تنها و یکتا و یگانه به الله سبحانه و تعالی انجام بدهیم. عبادت یعنی همه آن چیزهایی که الله سبحانه و تعالی از انجام شدنش خوشنود می شود، راضی می شود و انجام شدنش را دوست دارد، تمام نمود عبادت رو باید به الله سبحانه و تعالی انجام بدیم. بمانندی بزرگ شماریدن الله سبحانه و تعالی
بمانندی محبت، بمانندی خواری، شکستگی، اطاعت کردن و به سوی او التجا نمودن، از رکوع و سجود و غیره، همه این نمود عبادت است. ما باید در تمام نمود عبادت یکتا پرست باشیم و الله سبحانه و تعالی را یکتا بشناسیم. دومین جایی که ما باید الله سبحانه و تعالی را یکتا و یگانه و تنها بشناسیم، این ربوبیت است. البته قسم اولی که ذکر کردیم عبادت، این توحید الوهیت است. توحید الوهیت همین توحید عبادت است، توحید یکتا پرستی است، توحید عملی است. عملا ما باید توحید را انجام بدهیم، یعنی عملا نشان بدهیم که الله سبحانه و تعالی مستحق عبادت است و عملا عبادت رو به الله سبحانه و تعالی انجام بدهیم. بارک الله فیکم. یعنی عملمون یکتا پرستی باشد، در عملمون یکتا پرستی رو به الله سبحانه و تعالی، یا که یک تنهاگی و یکتاگی و یگانگی رو به الله سبحانه و تعالی نسبت بدهیم. پس این دلالت میکند که تمام عبادت رو به الله سبحانه و تعالی انجام دادن و از غیر الله کفر ورزیدن و براءت را اعلان کردن، این توحید الوهیت است. قسم دوم ربوبیت، توحید ربوبیت، یکتا پرستی در ربوبیت. همه اون صفتها و فعلها و تمام تدبر الله سبحانه و تعالی که تعلق به ربوبیت دارد، همه اون را یگانه دانستن و فهمیدن. فعلهای خاص الله بمانند خلق، الله خالق است سبحانه و تعالی، خلق کردن این صفت الله است، این از ربوبیت است. الله خالق است، الله رزاق است، الله مدبر است. پس ما باید در ربوبیت هم الله سبحانه و تعالی را تنها و یکتا بشناسیم. و قسم سوم این یکتاگی الله سبحانه و تعالی، تنهاگیش در اثبات صفتهای الله سبحانه و تعالی، صفتهای حسنا، صفتهای زیبای پرمعنای الله سبحانه و تعالی، اون صفتهایی که مرجع همه این صفتها بازگشتش، سرچشمش باز میگردد به کمال الله، به جلال الله، به جمال الله سبحانه و تعالی، صفتهایی که تنها به الله میزیبد، صفتهایی که یکتا و تنها الله این صفتها را دارد با درجه کمال و با درجه جلال و جمالش. و تنزیه کردن الله، یعنی پاک کردن الله سبحانه و تعالی از نقص، از کمبودی، از شرک و شریک و از جمیع نمودی تمثیل و تشبیه و تکییف و غیره. پس این سه نمود توحید است که دیگر همه نمودهای توحید داخل می شود به درونی همین سه نمود. توحید بگویم حاکمیت داخل می شود به هر سه این قسم، توحید الوهیت، ربوبیت، اسما و صفات. یا این چنین توحید متابعت وجود دارد که پیروی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، که البته همه اینها به شما ذکر کرده می شود. پس توحید عموما که تمام نمود قسمهای توحید را در بر میگیرد، معناش این است که افراد الله تعالی بالالوهیت و بالربوبیت والاسماء والصفات،
یگانه دانستن الله سبحانه و تعالی در الوهیت، یعنی در عبادت ما باید الله سبحانه و تعالی یگانه دانیم، تمام عبادت را تنها به الله انجام بدیم. و در ربوبیت، در آفرینش، در رزق، در حفظ این دنیا، در تصرف این دنیا باید ما الله سبحانه و تعالی را یگانه بشناسیم که تنها اوست صاحب و مالک و رب العالمین. و یگانگی الله سبحانه و تعالی در نامهایش و صفاتهایش. انا همین معنی داد توحید تمام نمود توحید را در بر میگیرد. یگانگی الله، یگانه دانستن الله، یگانه شناختن الله سبحانه و تعالی، یگانگی را به الله نسبت دادن، یا که نسبت دادن یگانگی و تنهاگی به الله سبحانه و تعالی در الوهیت و عبادت و در ربوبیت و آفرینش و تصرف و در نامها و صفتهایش نسبتی یگانگی دادن. بارک الله فیکم. این تعریف، این معنی داد تمام نمود توحید را در بر میگیرد. چرا که اساس توحید سه قسم است که این توحید الوهیت، توحید ربوبیت و توحید اسماء و صفات است. و باقی مانده همه نمود و قسم های توحید در داخل یکی از این سه قسم توحید است. بارک الله فیکم. حالا نظر میکنیم از جهت علاهیدگی. این معنی داده که ما به شما حالا کردیم این معنی داد عموم است، یعنی عموما یک نمود معنی داد که شریعت معنی توحید را بیان میکند که تمام نمود معنای توحید را در بر میگیرد و تمام قسمهایش را در بر میگیرد. نسبت یگانگی الله سبحانه و تعالی یا نسبت دادن یگانگی به الله سبحانه و تعالی، یا که یگانه دانستن الله سبحانه و تعالی در الوهیت، در ربوبیت و اسماء و صفات، که معنای الوهیت، ربوبیت، اسماء و صفات رو فهمیدید. حالا باشد هر یکی این نمود توحید، مثلا توحید الوهیت، توحید ربوبیت و اسماء و صفات رو مختصرا به شما میگویم. توحید الوهیت یعنی افراد الله سبحانه و تعالی بالعباده والكفر بالطاغوت وبراءة من الشرك والكفر والمشركين والكافرين. یگانه دانستن الله سبحانه و تعالی در عبادت، یا که به عباره دیگر یگانگی الله سبحانه و تعالی در عبادت، یا که نسبت دادن یگانگی به الله سبحانه و تعالی در عبادت. هر سه عباره هم درست است. یا به عباره عام فهم بگویم یعنی در عبادت یگانه و تنها الله سبحانه و تعالی را عبادت نمودن و کفر ورزیدن به طاغوت. طاغوت همه اون چیزهایی که بجز الله پرستیده میشند، همه اون چیزها را ترک نمودن و کفر ورزیدن بر اونها، براءت را اعلان کردن بر شرک و کفر و مشرکین و کافرین. این توحید الوهیت است. انمین نمود توحید است که تمام پیامبران آمده اند تا که من و شما را خبر بدهند که انمین توحید باید زنده باشد. چرا که وقتی که آدم علیه السلام از جنت بیرون شدند و بروی این عالم آمدند همه موحد بودند. آدم علیه السلام، فرزندان آدم علیه السلام 1000 سال، مدت 1000 سال از آدم تا نوح علیه السلام مدت 1000 سال همه موحد بود. آدم، فرزندان آدم، نبیرگان آدم علیه السلام همه اشون موحد بودند. در روی زمین هیچ شرک واقع نشده بود از جهت انسان ها، یعنی از آدم تا زمان 9000 سال یگان شرک وجود نداشت.
اما زمانی که آهسته آهسته انسان ها از آدم علیه السلام، از فرزندان آدم طبقه به طبقه به پایان آمدند و دور شدند، زمان آمد که مردم مرده های خود را، رسمش را کشیدند. انسان های صالح، انسان های خوب و موحد وقتی که وفات کردند، مردم که اونها را دوست می داشتند رسم اونها را کشیدند. البته این امر را به اونها شیطان کرد. شیطان به صفت انسان آمد، به مسلمان ها گفت این انسانی که وفات کرد انسان خوب و صالح بود، صورت اونها را، رسم اونها را کشید تا که فراموش نکنید. انسان خوب را رسمش را کشید تا که فراموش نکنید. مردم رسم این انسان های صالح موحد را کشیدند، به یک طرف کشیدند، به یک طرف گذاشتند و رویش را پوشیدند و در یک مدت معین می آمدند رسم را رویش را می کشیدند، باز می کردند، می دیدند و همچنین این طبقه هم وفات کردند. رسم کشان وفات کردند، یک تا پرست بودند، خطاگی کرده اونها فقط رسم بود، شرک را انجام ندادند. طبقه دوم آمدند، رسم را پرستیدند. شیطان آمد و گفت پدرهای شما بیهوده این رسم ها را نکشیده است. این دلالت میکند که این رسم ها را باید شما بزرگ شمارید، باید شما قدردانی کنید. وقتی که بزرگ شماریدند و قدردانی کردند، آهسته این رسم ها را بین خود و بین الله وسیله گرفتند، واسطه گرفتند. خیلی که امروز صوفی ها بین خودشان و بین الله اولیا را واسطه میگیرند، میگن که این شرک نیست، ما اینها را نمیپرستیم. عیناً همین عمل را تمام مشرکین انجام میدهند. تمام مشرکینی که از زمان نوح علیه السلام تا امروز آمده است میگوید که ما نمیپرستیم، ما اینها را واسطه بین خود و بین الله میگیریم. همچنین اول شرک به وجود آمد. ببینید به یک طریقه عادی، به یک راه عادی که انسان خودش فکر نکرده میماند، شیطان انسانها را، مؤمنین و موحدین و مسلمین را به راه شرک انداخت. اما آهسته آهسته در مدت طولانی، در مدت صدها سال، بعد از یک چند طبقه انسانها نابود شدند، آهسته آهسته اول پدرها، بعد از این پسرها، بعد از این روزهای نبیره آمد، نبیره ها را آهسته مشرک کرد. پدرها را به یک بدعت انداخت، بعد از این پسرها را به این بدعت کمی باز سخت‌تر کرد و نبیره های اینها را مشرک حقیقی 100% کرد که توحید را ترک نمودند و به صورت پرستی پرداختند. می آمدند و نه الله را بلکه صورت را می پرستند و طبقه به طبقه گمراه شدند. طبقه چهارم آمدند و این رسم ها را به نمود هیکل تراشیدند، به خودشان هیکل ها ساختند و نام های همون انسان های صالح را به هر گونه نام گذاشتند: یغوث و یعوق و نصر، ود و سواع و یغوث و یعوق و نصر. چخیلی که الله سبحانه و تعالی به ما خبر می دهد قوم نوح علیه السلام ود یکی از نام های بود، یغوث دیگری از نامی بود، یعوق و نصر، ود و سواع، ود، سواع، یغوث و یعوق و نصر. 5 نامی انسان های صالح، انسان های موحد بودند. نام اونها را آهسته آهسته آمدند و صورت اونها را هیکل تراشیدند. نام این هیکل ها را به نام همین صالحین ماندند و اونها را عبادت کردند. به این هیکل ها ذبح میکردند و قربانی میکردند و سجده میکردند و رکوع میگرفتند. این هیکل ها را بین خود، بین الله واسطه میگرفتند. مشرک شدند، خودشان بیخبرند، گمان کردند که این جایز است. جاهل بودند اما مشرک. جهل در شرک عذر نیست. اولین رسولی که الله سبحانه و تعالی فرستاد این نوح علیه السلام بود. اولین رسولی که به خاطر دعوت به سوی توحید آمده است بر روی زمین این نوح علیه السلام. چرا که تا نوح علیه السلام یگان پیامبر به خاطر دعوت توحید نآمده بود، برای آنکه همه موحد بودند، همه موحد بود، مشرک نبود. اما زمانی که شرک به همین طریقه عجیب و غریب به وجود آمد و ظاهر شد، شیطان مردم را از راه حق بیرون کرد، شیطان مردم را به سوی شرک دعوت کرد و شرک آشکار و واضح شد، الله سبحانه و تعالی نوح علیه السلام را به این دنیا مبعوث کرد، فرستاد.
وظیفه نوح علیه السلام چی بود؟ وظیفه نوح علیه السلام این بود که به مردم فهمونند که شما این عملی که انجام میدید این شرک است، شما این بت‌ها را نپرستید. وظیفه نوح علیه السلام این دعوت به سوی توحید الوهیت بود. انا اینجا ما میخوایم که شما دقت بکنید، دعوت به سوی ربوبیت نبود، دعوت به سوی اسما و صفات نبود، دعوت به سوی الوهیت بود. چرا که اولین مشرک هایی که در این عالم از انسان به شرک واقع شدند، اولین مشرکین هم اقرار ربوبیت میکردند. یعنی اونها خودشون مسلمان میگفتند، پیروان آدم علیه السلام، پیروان ادریس میگفتند که ما مسلمانیم، میگفتند که ما ربوبیت رو قبول داریم، ما گفتند که ما الوهیت رو هم قبول داریم. اما این هیکل ها و این انسان های یعنی صالح را، این صنم را بین خود و بین الله واسطه میگیریم. اما الله سبحانه و تعالی نوح را فرستاد و خطاگی اونها را و شرک اونها را و کفر اونها را الله سبحانه و تعالی به واسطه نوح علیه السلام بیانشان کرد. نوح علیه السلام گفتند یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره. ای قوم من، شما یگانه الله را عبادت بکنید. ببینید، اعبدوا الله، یگانه الله را عبادت بکنید. ابن عباس رضی الله عنه میگن هر یک کلمه عبادتی که در قرآن آمده است معناش توحید است، چیزی که در تفسیر بغوی آمده است. یعنی ای وحید الله فی العباده، ای قوم من در عبادتتون شما موحد باشید. یعنی ای قوم من، عبادت هایی که انجام میدهید یگانه با الله انجام بدهید، به این هیکل ها و صورت ها و به غیر الله انجام ندهید. چرا که شما بجز الله دیگر اله معبود حق ندارید. دیگر اله و معبود حق کس همش باطل است. ببینید در اینجا توحید الوهیت بیان می شود که عبادت را یگانه به الله انجام دادن و کفر بر طاغوت ورزیدن و براءت اعلان کردن از شرک و مشرکین، از کفر و کافرین. سبحان الله. بعد از نوح علیه السلام تمام پیامبرانی که آمدند این سخن نوح علیه السلام را تکرار به تکرار به قومشون میگفتند که یا قومی اعبدوا الله ما لكم من اله غیره. ای قوم من، یگانه الله را عبادت بکنید، یگانه پرست باشید، در عبادت موحد باشید، عبادت را به غیر الله انجام مدهید. چرا که شما بجز الله یگان معبود ندارید و دیگر معبودها همه باطل است، یعنی کفر بر طاغوت. بارک الله فیکم. اما تا نوح علیه السلام هم توحید ربوبیت و هم در توحید الوهیت و در توحید اسما و صفات خوب بود. اما در زمان نوح علیه السلام، وقتی که الله سبحانه و تعالی نوح علیه السلام را فرستاد در زمین، شرک آشکار شده بود. شرک نه در ربوبیت بلکه در الوهیت. چرا ما این سخن را تکرار میکنیم؟ گشته و برگشته به شما میرسونیم. چرا که فرقه های باطل، فرقه های بدعتی، از فرقه تصوف یا اشعری یا ماتریدی یا دیگر فرقه های باطلی که هست، همه این فرقه ها در همین فهم خطا میکنند، غلط میکنند و به گمراهی واقع میشوند و دیگران هم به گمراهی میبرند. این فرقه های باطل اعتقاد میکنند که توحید ربوبیت اساس است، توحید الوهیت چیزی ضروری نیست بلکه ربوبیت ضروری است. اگر به گفته این فرقه های باطل ما نظر بکنیم، معنای سخن این فرقه ها این است که تمام پیامبران اعوذ بالله من ذلک بیهوده آمدند. چرا که وقتی که پیامبران آمدند همه توحید ربوبیت را اقرار میکرد. مشکلی در توحید الوهیت بود. مشکلی این بود که مردم الله را یگانه در آفرینش میشناختند، الله را رزق میدهد میگفتند، خالق است میگفتند، مالک است میگفتند، اما همون الله را عبادت نمیکردند. عبادت را به غیر الله صرف میکردند، به صالحین، به قبر و به سنگ و به چیزی نباشد. پس وقتی که شما این نمود شما معنای توحید را فهمیدید، حقیقت توحید را در میابید، پیدا میکنید و میفهمید و نجات میابید. ببینید، فهم صحیح نتیجه اش
زندگی صحیح و حیات درست و صحیح و نجات است و جنت است و رضاگی الله است. بارک الله فیکم. حتی حالت شد که نوح علیه السلام با الله سبحانه و تعالی ندا کردند و دعا کردند و گفتند که لا تجعل فی الارض من الكافرین دیارا، یعنی ای الله در زمین یگان نفر از کافران را باقی نگذار، زیرا که اگر تو کافران را باقی گذاشتی اونها باز فرزندان کفر فرزندان خود را به کفر تربیت میکنند و کفر باز زنده میماند. از همین جهت الله سبحانه و تعالی دعای نوح علیه السلام را قبول کرد و تمام کافرین را غرق کرد و مشرکین را غرق و نابود کرد. شما حالا فهمیدید که چرا طوفان در زمان نوح علیه السلام به وجود آمد. طوفان از سبب دعای نوح علیه السلام. نوح علیه السلام از الله دعا کردند که تمام مشرکین را الله نابود کند. الله قبول کرد و تمام مشرکین را در زمین نابود کرد. طوفان به تمام این عالم بود. یگان مشرک، یگان کافر، یگان ملحد در روی دنیا باقی نماند. تازه یک اهل توحید، اهل نوح علیه السلام در بالای زمین ماندند. دومین مراتب زمین زندگی توحید خود را شروع کرد، اما آهسته آهسته از فرزندان نوح علیه السلام که نبیره ها و نبیره ها هستند باز شرک به وجود آمد و باز شرک در توحید الوهیت به وجود آمد. همچنین وقتی که الله سبحانه و تعالی محمد صلی الله علیه و سلم آخرین رسولش را بروی این عالم فرستاد، منطقه‌ای که در اونجا مبعوث شدند مشرکین مکه، مشرکین عرب خودشان را مسلمان می حسابیدند، خودشان را پیروان ابراهیم علیه السلام می دانستند، خودشان را در ملت ابراهیم می دانستند، اما فکر می کردند که ملت ابراهیم این دینشان فقط یگانه دانستن الله سبحانه و تعالی در ربوبیت، یعنی فقط ربوبیت را اقرار کردن است و بس. همچنین فکر میکردند و عبادت را به غیر الله صرف میکردند. و البته اونها هم مشرکا هم به خودشون بود داشتند. لات، عزا، منات. لات به نام یکی از انسانهای صالح، عزا هم و منات هم. و بعضی از علما میگن که این قول راجع و صحیح است. نامهای الله را تغییر دادند و تحریف کردند و لات را از اله، عزا را از عزیز، همچنین نامهای الله را تغییر دادند و الحاد در نام الله کردند و بت‌های خود را ساختند. سبحان الله. یعنی ابو جهل، ابو لهب، تمام مشرکین، حتی ابو جهل ببینید فرعون این امت، رسول اکرم صلی الله علیه و آله گفتند ابو جهل فرعون این امت. خیلی که قرآن خبر میدهد اقرار میکرد که الله انسانها را خلق کرده است، الله رزق میدهد، الله میمیراند، الله زنده میکند، الله سبحانه و تعالی باران میباراند، الله این زمین و آسمان را خلق کرده است، الله خودش تصرف میکند چگونه که خواهد متصرف است. عقیده ابو جهل همچنین بود. خیلی که امروز صوفی ها، رافضه ها همچنین عقیده دارند، یا که امروز صوفی ها یا که رافضه ها را ببینید عقیدهشون از عقیده ابو جهل هم بدتر و سخت‌تر است. ابو جهل در ربوبیت موحد بود، اما امروز صوفی های غلات، امروز رافضه ها در ربوبیت هم مشرک است. چرا که رافضه ها در ربوبیت میگوید که زمین و آسمان را گویا امامان حفظ میکند، صوفی های غلات میگوید که زمین آسمان را اقطاب، ابدال حفظ میکند، نگاه می‌دارد که ما این سخن‌ها را در حلقه‌های درسی رافضه شناسی 50 حلقه، صوفی شناسی 48 حلقه بیان نمودیم. یعنی امروزه رافضه ها و امروزه صوفی ها به تمام این نمودهایش که هست که خودشان را به اسلام نسبت میدهند، اینها از ابو جهل هم مشرک‌تر هستند. چرا که ابو جهل میگفت که زمین آسمان را الله نگاه می‌دارد و تصرفش در دست الله است، اما اینها این فرقه باطل این را اقرار ندارد. اما مشکلی ابو جهل در چی بود؟
در این بود که دین ابراهیم علیه السلام آهسته آهسته بعد از چندین هزار سال تحریف شده بود. یعنی مردم خودشون دین رو آهسته آهسته تحریف داده بودند. چخیلی که یهود هم دینش تحریف شده و اینچنین دین نصارا هم تحریف شده بود، اینچنین دین ابراهیم علیه السلام رو هم تحریف کرده بودند. توحید الوهیت رو فراموش کرده بودند. ابو جهل خطاگش در فهم خطای الوهیت بود. ابو جهل می گفت که ما حق هستیم، ما در دین ابراهیم علیه السلام هستیم. توحید ربوبیت رو درست اقرار میکرد، اما در الوهیت می گفت که ما الله را به واسطه انمین هیکل می پرستیم، به واسطه انمین صنم یا وثن الله سبحانه و تعالی را می پرستیم. خودی هیکل ها را به ذاتش نمی پرستیدند، بین خود و بین الله هیکل ها را واسطه می گرفتند. چگونه که امروز صوفی ها بین خود و بین الله قبر را واسطه می گیرند، یا رافضه ها یا دیگر مشرکین بین خود و بین الله قبر را واسطه می گیرد، این چنین ابو جهل هم بین خود و بین الله یک بوته که نامش لات بود چی می گرفت؟ واسطه می گرفت. خیلی که الله سبحانه و تعالی در قرآن بیان میکرد ما نعبدهم الا لیقربونا الی الله زلفا. وقتی که پیامبر صلی الله علیه و آله گفتند ای مشرکین شما این بجز الله بت‌ها را چیزی دیگر را عبادت نکنید، نپرستید. مشرکین ندا میکردن میگفتند که ما اینها را نمیپرستیم، ما اینها را واسطه بین خود و بین الله میگیریم، اینها ما را به الله نزدیک میکنند، یتقربون. اینها یک واسطه هستند که ما را به الله میرسانند. ببینید که امروزه مشرکین چگونه بدتر و سختتر از مشرکین زمان رسول الله هستند. اما رسول الله ابو جهل رو نگفت که تو مسلمانی، تو توحید ربوبیت رو قبول میکنی، تو مسلمانی، توحید الوهیت رو قبول نکنی هم میشود نگفتند، بلکه گفتند ابو جهل تو مشرکی، تو کافری، تو باید لا اله الا الله رو قبول بکنی. چرا که معنای لا اله الا الله همین توحید الوهیت است، نه توحید ربوبیت. لا اله الا الله یعنی نیست معبوده، یعنی ذاتی که عبادت کرده شود. ببینید عبادت یعنی یگانه عبادت رو باید به الله انجام بدهی، یگانه امر الله، حکم الله را اطاعت بکنی. سبحان الله. محمد رسول الله یعنی یگانه کسی که تو اطاعتش بکنی و شریعت رو از اون بیاموزی، پیرویش نمایی، این محمد صلی الله علیه وسلم است. لا اله الا الله محمد رسول الله این زنده کردن و تحقیق نمودن توحید الوهیت است، یعنی یگانه دانستن الله سبحانه و تعالی در عبادت، یگانه پرستیدن الله سبحانه و تعالی در عبادت و نسبت دادن یگانگی به الله سبحانه و تعالی در عبادت و کفر ورزیدن به طاغوت، به الهان باطل، کفر ورزیدن به هر یک چیزی که بجز الله عبادت کرده می شود، اطاعت کرده می شود، محبت و تعظیم و بزرگی کرده می شود، و براءت اعلان کردن از کافرها، از مشرکها، از کفر و شرک، هم از بت، از صنم و هم از بت پرستان، هم از شرک، هم از مشرکین باید انسان براءت را اعلان بکند. پس از همین جا فهمیده می شود که مقصد دین این زنده کردن و تحقیق نمودن توحید الوهیت است. بارک الله فیکم. پس ببینید که چگونه معنای توحید به شما بیان کرده می شود. توحید ربوبیت این دومین قسم است. یکمین قسم توحید عبادت که همین توحید الوهیت است که حالا در موضوعش سخن کردیم. توحید ربوبیت دوم و توحید اسما و صفات. یا که میگه توحید ربوبیت یکم، توحید عبادت و الوهیت دوم و توحید اسما و صفات سوم. بارک الله فیکم. پس انمین توحید الوهیت یگانه دانستن الله سبحانه و تعالی در عبادت، این متعلق به افعال بنده است. ما باید خوب بدانیم که وقتی که التوحید میگویم، توحید این عمل بنده است. التوحید این صفت الله نیست. صفت الله البته واحد و احد است، اما توحید این صفت بنده، یعنی عمل بنده، فعل بنده که
توحید یعنی نسبت میدهد یگانگی را به الله. توحید نسبت دادن یگانگی به الله. توحید الوهیت به کی تعلق دارد؟ توحید الوهیت این متعلق به فعل بنده است. یعنی بنده وقتی که عبادت را تنها به الله انجام میدهد توحید الوهیت را به جا آورده است. توحید الوهیت را به جا بیاور، امر. یعنی ای انسان عبادتهایت را تنها به الله انجام بده. پس از این جهت توحید الوهیت این متعلق به فعل بنده است. بنده باید عبادتها و فعلهایش را به الله انجام بدهد. توحید ربوبیت و اسما و صفات. اما توحید ربوبیت و اسما و صفات این یگانه دانستن الله سبحانه و تعالی به فعلهایش و به صفاتهایش خاص الله است. ببینید توحید الوهیت این متعلق به فعل بنده است. توحید ربوبیت و توحید اسما و صفات این متعلق به فعل و صفاتهای خاص الله سبحانه و تعالی است. از همین جهت ما باید توحید را فهمیم که جدا کردنش و مقصد توحید را فهمیدنش آسان گردد. توحید الوهیت متعلق به بنده و توحید ربوبیت و توحید اسما و صفات متعلق به الله سبحانه و تعالی، به فعلهای الله و به صفاتهای خاصه الله سبحانه و تعالی است. با همین این حلقه رو به پایان میرسانیم و باذن الله سبحانه و تعالی در حلقه آینده اساس توحید و نمودهای توحید و دیگر ان شاء الله مسائلی که تعلق به توحید